من فکر کنم هر کسی که واقعا حرفه‌ای در کار تاریخ تجربه داشته باشه به این نتیجه میرسه که تاریخ هیچ وقت سیاه‌وسفید نیست. همیشه یه چیز خاکستریه. مجتمع صنایع فولاد واقع در 10 کیلومتری اهواز. چرا این تاریخ اصلا واسه ما جالبه؟ چرا باید بهش اهمیت بدیم؟ به همکاری‌های اقتصادی و فرهنگی. جالبه برای خاطری که ایران امروز نتیجه این دورانه. 200,000 بشکه در روز ما میگیریم. یه پله نزدیکتر شدید به اون عایدات سرشار. هر مؤسسه رو در ایران میخواین انتخاب کنین. دانشگاه‌های ایران، بانک‌های ایران، وزارتخونه‌های ایران، سازمان برنامه، شرکت نفت ایران، هر کدوم از اینا رو میخوایم انتخاب بکنیم و میخوایم بدونیم خب این مؤسسه چجوری کار میکنه، سیاستاش چیه، نقشش در اقتصاد ایران چیه، نقش جهانیش چیه. خب اینا همش برمیگرده به دوران پهلوی. والا برای اولین نیروگاه ما بیشتر روی منطقه بوشهر خودمون متمرکز کردیم. فرض کنیم بخوایم سیاست خارجی ایران رو بفهمیم که نقش ایران در خلیج فارس چیه، نقش ایران در لبنان چیه، روابط ایران و آمریکا چیه، روابط ایران و روسیه چیه. خب اینا همش دوباره ریشه هاش برمیگرده به همون دوران پهلوی. باید سعی کنیم این تاریخ رو از داخل این دعواها و جنگ‌های سیاسی در بیاریم، یه کمی بی‌طرفانه تر، بدون احساسات، بدون عقده نگاه کنیم. ولی خب کار ساده ای نیست. این ایران امروز، ایران 10 سال پیش، 15 سال پیش نیست. ببینید دیگه الان که دیگه 45 سال گذشته میتونیم کم کم داوری بهتری بکنیم در مورد ایران دهه 50. اینجا فرودگاه استان ظفار است. شاهنشاه آریامه در ظفار با اتومبیل از میان تپه‌ها و کوههایی که زمانی کمینگاه خرابکاران و تروریست‌های خارجی و دشمنان عمان بود عبور فرمودند و از امنیتی که در این منطقه از جنوب عمان فراهم شده است دیدن فرمودند. دولت عمان با کمک دلاورانه ارتش شاهنشاهی ایران بر دشمنان این کشور که خرابکاران و تروریست‌ها بودند غلبه کرد و آنها را شکست داد. در آذر ماه سال 1354 در یک سفر رسمی که محمد رضا شاه به عمان کرد به دیدار سلطان قابوس عمان، اعلام کرد که نیروهای ایران در مقابل چریک‌های مخالف سلطان عمان در ظفار پیروز شده. نقش ایران در سرنگونی این نهضت ظفار ضد سلطان عمان جریان واقعاً سری و محرمانه‌ای بود برای سالها و به خاطر این یه جوری حذف شده اصلا از صفحه‌های تاریخ. ما وقتی که به تاریخ خاورمیانه نگاه می‌کنیم اسمی از ظفار نمیاد. چرا؟ چون یک گروه چپ، یک گروه افراطی مارکسیست شکست خورد، پیروز نشد. خیلی ها دوست ندارن بهش اشاره کنن یا در موردش بنویسن. اگر ایران این کار نکرده بود و اگر این گروه‌های افراطی در عمان پیروز شده بودن، خلیج فارس یه مسیر دیگه‌ای میرفت. خیلی مهم بود از نظر من. تاریخ خلیج فارس رو عوض کرد. شاهنشاه آریامه تصمیم شاه برای فرستادن نیروهای ایران به عمان اثر بسیار مهمی داشت در حفظ صلح و آرامش منطقه. ایران وارد صحنه بین‌الملل شد به عنوان یک قدرت. عمان یک کشوری بود که اصلا در قرون وسطا داشت زندگی میکرد. اصلا نمیتونین تصور کنین که چه وضعیتی بود در اون کشور در اون دهه 70. سلطان عمان تا سال 1970 یه شخصیتی بودش که واقعا مخالف بود با هیچ جور تحول یا پیشرفت یا ترقی در این کشور. کشور رو نگه داشته بود در یه حالت واقعا عقب افتاده.
در نهایت کار به جایی کشیده بود که انگلیس‌ها اصلا ورش داشتن از کار و پسرش رو گذاشتن به عنوان سلطان در سال 1970. وقتی که این سلطان جدید، سلطان قابوس، به سلطنت رسید، شروع کرد یه جورایی یه تحولاتی به وجود آوردن در اجتماع عمان. ارتش عمان در حقیقت یک ارتش انگلیسی بود. مستشارهای انگلیسی اونجا یه نیروی نظامی به وجود آورده بودن، تمام افسراشون انگلیسی بودن. در حقیقت بیشتر از یک گارد برای سلطان عمان چیز دیگه ای نبودن. نیروی نبودن که بتونن مثلا واقعا مبارزه کنن، بجنگن، مخصوصا در یه جنگ چریکی که کار بسیار سختیه. عمان هم یه همچین وضعیتی داشت و این نهضت ظفار از اینجا شروع شده بود که یک زیر نفوذ گروه‌های افراطی عرب، گروه‌های انقلابی عرب که در حقیقت الهام گرفته بودن از عبدالناصر و گروه‌های چریکی فلسطینی، یه مبارزه شروع کرده بودن در جنوب عمان و از اونجا شروع شده بود، برای خاطری که ظفار یه منطقه بسیار دور افتاده‌ایه که دسترسی بهش خیلی سخته. یه منطقه‌ای که در حقیقت ایل‌ها و قبیله‌های عرب اونجا حاکمن و دولت خود عمان اونجا به اون صورت نفوذی نداره و خب این یه فرصتی به وجود می آورد برای این گروه‌های چریکی که از اونجا مبارزه مسلحانه‌شون رو شروع کنن. و خب از وقتی که یمن جنوبی هم تبدیل شد به یه حکومت مارکسیست بعد از عقب نشینی انگلیس از یمن، اونجا هم شد یه پایه‌ای برای حمایت از این نهضت‌ها در ظفار. اینها از تقریباً سال 1965 وارد جنگ شدن با دولت عمان و مشغول مبارزه بودن و خب طبیعتاً مثل هر نهضت چریکی دیگه هرچی بیشتر کشته میدن و شهید میدن و افراطی تر میشن، تندروتر میشن، واسه خاطر اینکه بتونن نهضت خودشون رو ادامه بدن و طرفدار به خودشون جلب کنن، به طرف عقاید تندروتر و تندروتر میرن که بتونن این مبارزه رو ادامه بدن. و خب به مرور زمان تا میرسه مثلا به دهه 70 و دورانی که ایران وارد این مسئله میشه، واقعا این نهضت ظفار تبدیل شده بود به یک نهضت کمونیست. این اجازه میداد به شوروی و آلمان شرقی و چین و کشورهای دیگه کمونیست که بتونن از راه یمن کمک برسونن، مهمات برسونن، اسلحه برسونن به این چریک‌های ظفار. سلطان عمان هم از یه سری نیروهای قبیله‌ای هم استفاده می‌کرد، از نیروهای که وابسته بودن به قبیله‌های عمان. خب به اینا اسلحه میدادن و از اینا استفاده میکردن که بجنگن ضد این چریک‌های چپی در ظفار. انگلیس‌ها افسرها و سربازهای خاص خودشون رو اونجا پیاده کرده بودن، مخصوصا نیروهای ویژه SAS، ولی خب اینا همه محرمانه بود. دولت انگلیس علناً اعلام نمی‌کرد که در این جنگ داره دخالت میکنه. حتی این سربازایی هم که فرستاده بودن به عمان به عنوان مستشار فرستاده بودن اونجا، جزو ارتش سلطان، نه به عنوان افسرها یا سربازهای ارتش انگلیس. برخاطر که خب نمیتونین از یه طرف اعلام کنین که دارین از خلیج فارس عقب نشینی میکنین، از اون طرف لشکر بکشین و بفرستین به عمان. جنگ عمان دیگه مدتی طول کشیده بود و به نتیجه نرسیده بود. اینا موفق نشده بودن که این نهضت ظفار رو شکست بدن، مخصوصا به خاطر این حمایت‌هایی که از این انقلابیون میشد از طرف شوروی و آلمان شرقی و چین و کشورهای کمونیست. واقعا دوچار این شده بودن که کمک از راههای دیگه برسه و تنها کشوری که واقعا میتونست این نقش رو بازی کنه ایران بودش
که هم توانایی نظامیشو داشت و هم حاضر بود که این مسئولیت رو به عهده بگیره در خلیج فارس. این همه چی از نظر من مهمتر بودش که از نظر سیاسی ایران حاضر بود یه همچین کاری رو بکنه. میهمان عالیقدر ایشان اعلیحضرت قابوس ابن سعید ابن تیمور از کشور عمان. نقش ایران در این موضوع در حقیقت شروع میشه از وقتی که سلطان عمان شیخ قابوس مسافرت میکنه به ایران برای جشن‌های 2500 ساله در تخت جمشید در سال 1971. در این لحظه اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر میهمان عالیقدر خویش را به سوی سکوی مخصوص راهنمایی می‌فرماید. شیخ قابوس درخواست کمک میکنه از شاه برای مبارزه با این چریک‌های زوفار. درخواست کمکش نظامی بودش در حقیقت دیگه. درخواست اصلی این بودش که نیروهای نظامی ایران بیان به عمان و کمک کنن که این نهضت زوفار رو سرکوب کنن. خب این موضوع خیلی حساس بود از نظر سیاسی، برای خاطری که به هر صورت اگر سربازهای ایرانی پیاده بشن در یک کشور عرب، خب این یه حساسیتی به وجود میاره برای همسایه‌های عمان، کشورهای عرب دیگه، مخصوصا برای عربستان سعودی. ولی خب از اون طرف هم کسی دیگه‌ای نبود به اون صورت که بتونه این نقشو بازی کنه. آمریکایی‌ها که مشغول درگیر جنگ ویتنام بودن، انگلیس هم افکار عمومی در انگلیس اصلا حمایت نمی‌کرد از همچین کاری، با وجود اینکه انگلیس‌ها محرمانه داشتن کمک می‌کردن به سلطان عمان و عربستان سعودی و اردن هم ارتش بزرگی به اون صورت نداشتن که بتونن بفرستن خارج از کشور برای این کارا. اردن که ارتشش واقعا مشغول مبارزه بود با فلسطینی‌ها در خود اردن و با اسرائیلیا. عربستان سعودی هم ارتش خیلی وسیع مدرنی نداشت که بتونه همچین کاری رو بکنه، بیشتر یه ارتشی بود برای حفاظت امنیت داخلی کشورشون. خلاصه فقط میموند ایران و شاهنشاه. ایران کشوری بود که هم از نظر توانایی، از نظر مالی، از نظر نظامی، از نظر سیاسی میتونست یه همچین کاری رو بکنه. به اضافه این یه فرصت خیلی خوبی بود برای شاه که این ارتش که همیشه انتقاد میگرفتن که فقط یک ارتش نمایشی هستش، یک ارتشی که هیچ وقت نجنگیده، یه تجربه جنگم پیدا کنه. سربازای ایرانی، افسرهای ایرانی یه تجربه پیدا کنن از یه همچین موقعیتی. از هرچی مهمتر این بودش که جلوی این نهضت چپ زوفار رو بگیرن، برای خاطری که خب اینا اگر پیروز میشدن، اگر سلطان عمان رو از بین میبردن، امکانش بودش که خب نهضت از عمان ادامه داشته باشه، بره در عربستان سعودی یا در امارات عربی مثل ابوظبی و دبی و شارجه. و در نظر داشته باشین که یمن جنوبی کمونیست شده بود. در عراق حزب بعث سر کار آمده بود با روابط خیلی نزدیک با شوروی. یه حالتی بودش که این عربستان سعودی و این کشورهای خلیج فارس تقریباً محاصره شده بودن. انگلیس هم عقب نشینی کرده بود از خلیج فارس، آمریکا هم درگیر جنگ ویتنام بودش. خلاصه خیلی مهم بود که ایران این نقش رو بتونه بازی کنه و کاملاً ارتش شاهنشاهی هم آمادگی داشت واسه این کار. ایران تا اوایل دهه 70 یک نیرو دریایی بسیار قوی به وجود آورده بود در خلیج فارس، دقیقاً برای همچین سناریو. مثلا نیروهای ایران از نظر هاورکرافت یه نیروی خیلی بزرگی بود که آماده بود برای اینکه سرباز از یه طرف خلیج فارس برسونه به اون طرف خلیج فارس. نیرو هوایی ایران میتونست راحت از پایگاه‌های هوایی ایران حمله کنه به فضای خلیج فارس و روی خاک عمان. کلاً تقریباً 2 تا 3 هزار
سرباز ایرانی فرستاده شدن به عمان و اینها دائما ساکن نبودن در عمان، هی عوض می شدن. هدف شاه این بودش که تا اونجایی که میشه ماکسیموم تعداد سربازهای ایرانی تجربه پیدا کنن از این جنگ. حملات نظامی که اونجا شکل گرفت هم از طرف نیروی زمینی ارتش بود، هم از طرف نیروی هوایی و هم از طرف نیروی دریایی. این در حقیقت اولین بار بود که 3 بخش مختلف ارتش شاهنشاهی هماهنگ با هم در یک فضای جنگی داشتن همکاری می‌کردن. ارتش ایران واقعا تجربه در حالت جنگ در این کار نداشت. این واقعا اولین بار بودش. یکی از مشکلات اساسی که ارتش شاهنشاهی داشت این بودش که سران 3 قوه خاص ارتش مستقیما به شاهنشاه گزارش میدادن، فرمان میگرفتن. به اون صورت یه ستاد مشترک وجود نداشت که با هم همکاری بکنه، بتونه عمل بکنه بدون دخالت مستقیم شاهنشاه. همچین چیزی وجود نداشت در ایران. برای خاطر موضوع امنیتی همیشه یه نگرانی بودش که اگر ارتش بتونه یه همچین هماهنگی داخلی راحت خودش داشته باشه، خطر این بودش که یه کودتا بشه، مثل اینکه در خیلی از کشورهای دیگه خاورمیانه پیش آمده. در عمان واسه اولین بار ارتش شاهنشاهی هم نیروی هوایی، نیروی زمینی و نیروی دریایی مجبور بودن در یک فضای عملیاتی بجنگن بدون دخالت روزانه شاه. دیگه شاه اونجا نبودش که هر لحظه فرمان بده این لشکر چی کار بکنه، اون تیپ چی کار بکنه. این فرمانده‌های ایرانی در اونجا این مسئولیت رو داشتن و مجبور بودن هماهنگ کنن. و خب این خیلی مهمه شما در نظر داشته باشین که مثلا میخواین از یه خطی دفاع کنین، خب باید مواظب باشین که نیروی هوایی خودتون بمب نریزه رو سربازای خودتون، نیروی دریایی مثلا توپ پرتاب نکنه روی سربازای ایرانی. هر کدوم از این عملیات در یه سری مرحله باید پیش بره، باید زمین آمادگی بشه برای ورود مثلا سربازهای پیاده. و خب همه اینها رو تجربه پیدا کردن در این جنگ عمان. نیروی ضربتی ارتش شاهنشاه ایران به فرمان اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر بزرگداشتران مأموریت پیدا کرد تعرض خودش رو به طرف دریا ادامه بده و هدف نهایی از این تعرض تصرف راخیوت. برای رسیدن به این هدف از روز 4/10/53 تعرض نیروی ضربتی به طرف راخیوت آغاز شد. طی چندین مرحله تلاش و تعرض به منظور اشغال نقاط حساس و سرکوبی متجاوزین نیروهای ما موفق شدند با دادن حداقل تلفات، در حالی که حد اکثر تلفات به دشمن وارد آوردند. راخیوت را روز 16/10/53 تصرف بکنند. این اولین بار بود که در حقیقت ارتش ایران، سربازهای ایرانی، افسرهای ایرانی روبروی همچین خطر چریکی شدن و یاد گرفتن چجوری باش مبارزه کنن که خب یه فن و راه و روش‌های خاص خودشو داره که خود آمریکایی‌ها تازه یاد گرفته بودن در ویتنام و انگلیس‌ها تجربه داشتن از جنگ‌هایی که توی مالایا کرده بودن در خاور دور. و خب ایران هم بعد از این جریان ظفار یه تجربه پیدا کرده بود در این کار. امروز ستاد بزرگارتشداران اعلامیه‌ای به این شهر انتشار داد. ساعت 8 بامداد امروز 25/7/54 نیروهای ارتش شاهنشاهی ایران با پشتیبانی نیروهای هوایی و دریایی شاهنشاهی و نیروی هوایی سلطان عمان تپه 587 در شابوت را به تصرف درآورد. مهمترین نقشی که ایران بازی کرد در این جنگ این بودش که جلوی این کمک‌هایی که از خارج می آمد به ظفار تونست بگیره.
یه خطی رو به وجود آوردن، بهش میگن خط دماوند، اسمشو گذاشته بودن، که این خط اون مسیرهایی که استفاده میشد برای رساندن کمک‌های نظامی و امدادی از طرف یمن به نیروهای ظفاری رو گرفت. این در حقیقت برید این نیروهای ظفار رو از اون مرز یمن. شما یه همچین کاری رو بخواید بکنی، فقط صرفا این نیستش که یه بار مثلا در یه درگیری پیروز بشین با دشمن. شما باید این خط رو حفظ کنین شبانه روز. خط دماوند رو نگه داشتن و هی به مرحله جلوتر رفتن تا کم کم اصلا زمینی که در اختیار این انقلابیون ظفار بود هی کم کم به مرور زمان کاملا از بین رفت تا مجبور شدن تسلیم بشن. در مأموریت کشور عمان در منطقه ظفار در جهت حفظ صلح بین المللی، اگر ما توجه کنیم به بیشتر تاریخ این جنگ که نوشته شده، که بیشترش هم از طرف انگلیس‌ها نوشته شده، واقعا نقش ایران نقش کلیدی بود برای شکست این انقلاب ظفار. نقش ارتش شاهنشاهی ایران بودش که تونست سلطان عمان نجات بده. انگلیس‌ها کلاً یه دید خیلی مثبتی از شاه نداشتن، مخصوصاً از این اهدافی که شاه داشت برای ایران در خاورمیانه. از این ایده که ایران بشه مثلا ابرقدرت خلیج فارس یا رهبر خلیج فارس خوششون نمی اومد، برای خاطری که از نظر تاریخی انگلیس رابطه نزدیکی با این کشورهای عرب داشت و هدف اصلی انگلیس این بودش که با وجود اینکه از منطقه عقب نشینی کردن، رابطه نزدیکی حفظ کنن با این کشورها و از منافع مالی و تجارتی و اقتصادی خودشون دفاع کنن، مثلا در کویت یا عربستان یا امارات متحده عرب یا در عمان یا در جاهای دیگه. احساس می‌کردن که این ادعای ایران به قدرت بودن در خلیج فارس شاید یه جورایی این حکومت‌ها رو در خطر بذاره یا منافع انگلیس رو در خطر بذاره، برای خاطری که شاه یک رهبری بود که دیگه زیر عهده کنترل اونا نبود در خلیج فارس. شاه بیشتر نزدیکتر بود به آمریکایی‌ها و خب یک رهبر مستقلی بود دیگه در دهه 60 و 70 و همیشه یه حالت نیمه مخالفت، حتی میشه گفت نیمه مسخره میگرفتن این موضوع شاه و این طرز فکری که شاه داشت که ایران باید یک کشور همسطح باشه با کشورهای رده اول اروپا، نه فقط صرفا یک کشور دنیای سوم یا یک قدرت خاورمیانه. You work not enough, try to get too much money for the little work that you are putting up, and this cannot continue. Can continue for a few months, maybe 1 or 2 years, but not forever. You're not going to help us not to go bankrupt if you put the price of oil in it. I won't be a good friend of yours if I did help you being not aware of the seriousness of the situation. انگلیس در دهه 70 دوران بسیار سخت اقتصادی داشت میگذرون. ایران داشت میرسید به اوج قدرت اقتصادی و نظامیش. یه جورایی جای ایران و انگلیس عوض شده بود. بعد از صدها سال که انگلیس‌ها دست بالا رو داشتن، حالا یه جوری ایران دست بالا رو داشت، مخصوصا سر موضوع قیمت نفت. و خب اصلا راضی نبودن از این موضوع. در وزارت خارجه انگلیس شاه رو تعریف می‌کردن به عنوان دگال خاورمیانه و این یه مثلا از نظر انگلیسی یه حرف خیلی خوبی نبود، برای خاطری که با دگال دشمنی شدیدی داشتن انگلیس‌ها و خیلی بدشون می اومد از اینکه دگال هی استقلال فرانسه رو مطرح میکرد در اروپا و جلوی انگلیس رو گرفته بود 2 بار که جزو بازار مشترک اروپا بشه و خب به هر صورت فکر میکردن شاه هم یه همچین ذهنیتی داره که یه کمی مسخره میگرفتن و خب خوششون نمی اومد کلا. There they are.
افسرهای انگلیسی که در عمان بودن خیلی راضی نبودن از این موضوع، برای خاطری که اولا نیروهای ایرانی زیر فرماندهی انگلیس‌ها نبودن، فرمانده‌های خودشون داشتن، فرمانده‌های ایرانی مستقل کار می‌کردن، از این خوششون نمی‌آمد. و موضوع دوم هم این بودش که به هر صورت با یک دید خیلی سنتی انگلیسی به ایرانیان نگاه می‌کردن که خب اینا رو خیلی دست کم می‌گرفتن و فکر می‌کردن اینا توانایی نظامی ندارن و ارتش ایران فقط یک ارتش نمایشیه برای رژه رفتن و به درد کار جنگ نمیخوره. ولی خب وقتی که دیدن که نه، ایرانی‌ها واقعاً وارد صحنه شدن، کشته دادن، زخمی دادن، فکر کنم بعد از اون یه احترام خیلی بیشتری واسه ارتش ایران داشتن. ولی خب در این تاریخایی که نوشته شده مخصوصا از طرف انگلیس‌ها، خب طبیعتاً انگلیس‌ها میخوان بگن که ما بودیم که سلطان عمان رو نجات دادیم، نمیخوان قبول کنن که واقعاً نقش اساسی با خود ایران بود. ولی اگه به اسناد و مدارک نگاه بکنیم قشنگ میبینیم که واقعاً این ورود ایران بود به این جنگ که در حقیقت موج برگردون به طرف سلطان عمان. شاهنشاه آریامهر و اعلیحضرت سلطان قابوس با اتومبیل رهسپار سلاله مرکز استان ظفار شدند. اینجا فرودگاه تمریت استان ظفار هست. روزنامه‌های امروز عمان درباره روابط ایران و عمان به عنوان نمونه از بهترین روابط دو کشور در سطح جهانی یاد کردند و نوشتند روابط ایران و عمان را با مقیاس‌های سنتی نمیتوان سنجید. این روابط از اعماق تاریخ تمدن دو کشور سرچشمه میگیرد و اساس محکمی را برای ساخت تمدن انسان قرن 20 پیریزی می‌کنند. روزنامه‌های امروز عمان به دفاع از تنگی هرمز، شاهراه حیاتی خلیج فارس اشاره کردند و افزودند دو کشور مسئولیت مشترکی در حمایت از این تنگی در برابر هر گونه اعمال خرابکارانه و تروریستی بر عهده دارند. ورود ایران به این جنگ ظفار یه فرصتی به وجود آورد برای مخالفین شاه که سعی کنن از این موضوع استفاده کنن، هم برای تبلیغات ضد شاه و هم از این که بتونن یک مشکل نظامی واسه ایران به وجود بیارن. در حقیقت به قول خودشون این جنگ رو تبدیل کنن به ویتنام ایران. و خب از طرف هم فدایان خلق و هم از طرف مجاهدین خلق چریکایی از ایران رفته بودن و اونجا و با سربازهای این نهضت ظفار همکاری میکردن و میجنگیدن مقابل سربازهای ایرانی، ارتش شاهنشاهی. مخصوصا مجاهدین خلق چریک فرستادن به ظفار از راه یمن که همکاری کنن با این انقلابیون ظفاری. خطاب به سربازان و افسران ایرانی موجود در عمان. برادران، شاه مزدور می‌کوشد تا با ارسال شما در عمان برای سرکوبی انقلاب زحمتکشان ظفار از تشنج در منطقه بکاهد
تا بتواند چند صباحی بیشتر به استثمار ننگین امپریالیست ها و مرتجعین ادامه دهد. به هر صورت ما خاطرات 2 خواهر محبوبه و رفعت افراز را داریم از تجربهاتشون در جنگ ظفار. چیزی که خیلی جالبه اینه که تعریف میکنن که یک خلبان ایرانی به اسم داریوش جلالی که هواپیماش سقوط کرد در جنگ ظفار و زندانی این چریک‌های ظفاری شده بود، دست این چریک‌های ایرانی افتاده بود و اینها میخواستن شکنجه کنن ایشونو که ازش اطلاعات نظامی در بیارن و حتی این فقط این خود این چریک‌های ظفاری بودن که آقای جلالی رو نجات دادن از همچین تجربه وحشتناکی. ولی خب در حقیقت عمان فقط یک جنگ بین سلطان عمان و این مبارزین ظفاری نبود، تبدیل شده بود یه جورایی هم به یک جنگ بین ارتش ایران و مخالفین شاه. تمام هدف این مخالفین شاه، مخصوصا این گروه‌های چریکی که مبارزه مسلحانه می‌کردن با شاه، این بودش که سعی کنن این ظفار رو تبدیل کنن به یه جنگ ویتنام برای ارتش ایران. ولی خب به هیچ عنوان موفق نشدن، برای خاطری که اون قدرت و نیرویی که ارتش ایران داشت در این صحنه واقعاً مثل جنگ ویتنام نبودش که در حقیقت آمریکایی‌ها یه جوری دست کم آورده بودن در مقابل ویتکانگ. در ظفار از تجربه آمریکایی‌ها در ویتنام من فکر می‌کنم هم ایرانی‌ها هم انگلیس‌ها یاد گرفته بودن و نیروی نظامی که اونجا پیاده کردن واقعاً یک نیروی عظیمی بود. من هم مثل شما صحنه‌های نبرد سربازان ایران رو نگاه می‌کردم. خواهید پرسید که این صحنه نبرد در کجاست؟ ما گوشه‌ای از نبرد ظفار را دیدیم و این نبرد به وسیله جوانان و سربازان دلیر وطن ماست. بدون تردید هر ایرانی از خود میپرسد که چرا ما در ظفار میجنگیم. من باید بگویم پاره از سوالها هست که به جای اینکه ما رو به فکر جواب بندازه به سوال کننده میاندیشه. بدون تردید همه میدونید که از چندین سال پیش امپریالیسم کمونیسم و استعمار نو متوجه خلیج عدن شد. از آن روز ایران مراقب این تهاجم نو استعماری بود و در شرایطی بود که ایران کوشش میکرد که امپریالیسم کهن از خلیج فارس بیرون بره و همونطور که بارها شاهنشاه ما فرمودند ما اجازه نمیدهیم که دشمن و غارتگر و استعمارگر از در بیرون برود و از پنجره به در می‌آید. 2 دستاورد بزرگ داشت این موضوع ظفار واسه ایران. یکیش این بودش که خب به هر صورت یک نهضت افراطی کمونیست رو جلوشو گرفته بودن در خلیج فارس. اگر این پیروز میشد ایران درست مقابلش در خلیج فارس یک حکومت خطرناک دشمن به وجود می آمد که شاید میخواست جلوی مثلا صادرات نفت ایران رو بگیره یا نفوذ پیدا کنه در خود ایران، مثلا در مناطق جنوب ایران، یا مثلا بخواد نفوذ پیدا کنه در کشورهای دیگه خلیج فارس. خب این پیش نیامد. این یک دستاورد بزرگی بود برای ایران. موضوع دوم این بودش که خب ارتش شاهنشاهی هم یه تجربه پیدا کرد در یه جنگ چریکی و مبارزه با تیپ جنگی که خب در دهه 70 خیلی تیپیکال بود در جنگ سرد. مثلا خود شاه این جنگ ظفار رو مقایسه کرد با جنگ داخلی انگولا که اگر ایرانی همچین کاری نمی‌کرد ظفار میشد یک انگولا که یک جنگ داخلی وحشتناکی بود که سالها ادامه داشت. همطور که آگاه هستید دولت شاهنشاهی با توجه به اصول سیاست ضد استعماری خودش همواره
با مداخله خارجیان در امور داخلی سرزمین عمان مخالفت کرده و از تمایلات مردم برای حل مسالمت‌آمیز اختلاف و رفع بحران خاورمیانه و همچنین رفع بحران میان کشورهای همسایه شدیداً جانبداری کرده و همواره معتقد بوده است که برای عمران و آبادی در هر کشور باید صلح و امنیت برقرار بشود. خب اگه بخوایم بفهمیم که واقعاً چقدر مهم بود برای ایران نتیجه این جنگ عمان، خب باید در نظر بگیریم که چی میشد اگه ایران دخالت نمی‌کرد. فرض بکنیم اگر انقلاب ظفار پیروز شده بودش. در دهه 70 این نهضت ناسیونالیسم عرب شکست خورده بود. ناصر از بین رفته بود. دیگه یه موقعیتی بودش که این نهضت احساس کرده بود که باید یه جورایی بسازه هم با آمریکا و هم با ایران. ایران روابطش خوب شده بود با تمام کشورهای عرب، با مصر، با حتی در سال 75 با عراق در قرارداد الجزایر رو بست شاه با صدام حسین. خلاصه اگر این جریان عمان یه دفعه وسط این وضعیت پیروز شده بود، خطرش این بودش که کاملا این موج رو برگردونه و دوباره این نهضت افراطی عرب که مخالف شدید بودن با این دوستی با ایران یا با آمریکا یا حتی صلح با اسرائیل، اینا دوباره دست بالا رو بگیرن در دنیای عرب. خیلی مهم بود هم از نظر امنیت خلیج فارس، ولی اصلا کلاً از نظر مسیری که سیاست خاورمیانه داشت میرفت خیلی خیلی مهم بود که انقلاب ظفار به پیروزی نرسه و رهبرهای عرب که میانه رو بودن، که حاضر بودن با همکاری با ایران، با اسرائیل، با آمریکا، که طرفدار صلح بودن در منطقه، در حقیقت که اینا پیروز بشن و اینا سر کار بمونن. و ما حالا میدونیم اتفاقاً که در همین دوران ایران شاه محرمانه با دولت آمریکا، با دولت نیکسون و کیسینجر یه سری قرارداد محرمانه بسته بود که اگر یه همچین پدیده‌ای در عربستان به وجود بیاد، اگر مثلا فرض کنیم یه نهضت ناصریست یا یک نهضت عرب مثلا انقلابی در عربستان راه بیفته، یکی از کارهایی که ایران میکنه اینه که لشکرش رو میفرسته به عربستان که نفت عربستان رو حفظ کنه و امنیت پایگاه نفتی و منبع‌های نفتی عربستان رو حفظ کنه. و حتی تا حدی برنامه ریزی شده بود که آیا مثلا باندهای کافی هست واسه هواپیمای ایران که بتونن بشینن در عربستان و سرباز پیاده کنن. این تا این حد ایران آماده بود برای این نقش و به توافق رسیده بود شاه با کیسینجر سر این موضوع. یا صاحب الجلاله اعلیحضرت اشاره فرمودند که ایران با اتخاذ رویه خود در موقعی که در بعضی از ممالک اسلامی پیشامدهای نگواری میشد باعث سرور و قدردانی شده است. ایران چرا این کار کرد؟ برای اینکه ایران همیشه در دنبال حق می ایستد. What use would your army be to you if there were a coup in some of the Gulf states, for example, even Saudi Arabia? Could you, as a non-Arab, do anything about it? If we are asked for help, why not? But if there were a coup? Well, a coup is either successful or not successful. If the coup is accepted by the people, that's their business, that's their fate, and they will have to then stand and support what develops from the coup. But if it is an isolated case, if the nation really does not accept it, there will be signs of rejection of that coup. And then we'll take the right decision. So if there were resistance, you would support it? A resistance which would ask for our help.
Air Force officers scramble to their Phantom Squadron. These are the brightest and best of the young officers in the Shah's forces, trained in the United States to fly the best plane the West can offer. With its Sidewinder and Sparrow anti-aircraft missiles, its radar deflectors, the F-4 Phantom is the very symbol of the Shah's military ambitions. Outside America, Britain and Israel, only Iran has this plane. Each of these planes costs Iran $5 million. To make quite certain that he dominates the Gulf, the Shah is building here at Bandar Abbas a new base for the Iranian Navy. From this point at the narrow neck of the Gulf, the Shah's sailors will be able to respond rapidly should any unfriendly vessel intrude upon what Iran now regards as a closed sea. One way to get about the Gulf quickly is by British-built hovercraft. This SRN-6 roars across the hot and sticky waters of the Gulf at 40 knots. The bigger version, the BH-7, does 60. Iran now has the world's largest fleet of military hovercraft. What worries the Arab states of the Gulf is where exactly the Shah will order the Marines to land. Like the hovercraft, Iran's new Sam-class frigates are another sales success for Britain. Their gas turbines give them a speed of 38 knots. The weapons system is controlled by a computer. As well as a hefty 4.5-inch gun, the ship carries the Seacat surface-to-surface missile. The entire crew was trained in England. What do you think the Iranian Navy is doing in the Gulf? What's its job? The job here, we are controlling the Persian Gulf. It's the expansion of Iran that some of your neighbors, some of your Arab neighbors worry about. Exactly. I agree with you on that. But I don't suppose they need to be afraid of anything, since we don't want to disturb the peace in the Persian Gulf. Our mission is to keep it in there. You don't think that the build-up of your Navy and the rest of your armed forces is something that threatens peace in the Gulf? I don't suppose so, no. We are merely expanding our armed forces to try and keep the peace and not to disturb it. How do you personally feel about this great expansion in Iran's armed forces? Wonderful. نتیجه جنگ ظفار این بودش که شاه به همه نشون داد، به کشورهای منطقه، به آمریکایی‌ها و به خود مردم ایران که ایران الان این توانایی رو داره که برون از مرزهای خودش بتونه بجنگه و پیروز بشه و این یک پدیده کاملا جدیدی بود. همچین چیزی واقعا پیش نیامده بود از زمان نادرشاه افشار تا قرن 20. ایران همیشه نقش ارتش ایران یا نقش دولت ایران همیشه امنیت داخلی ایران بود و درگیر مشکلات داخلی ایران بود و همیشه وابسته بود به نیروهای خارجی که بتونه این امنیت رو حفظ کنه. الان دیگه کاملا این عوض شده بود. ناو سرفرماندهی پلنگ به اسکله نظامی بندر عباس نزدیک می شود. افسران و ناویان ناو بر روی عرشه کشتی به حالت احترام ایستادند. هدف ما از تشکیل نیروی دریایی جدید ایران فقط و فقط برای سیادت در خلیج فارس یا آبهای ساحلی ایران نمیتواند باشد. برای اینکه وظایف و مسئولیت‌های مملکت ایران محدود به خودش نیست. ایران امروز در دنیا موقعیتی پیدا کرده است که مسئولیت‌هایش دارد جنبه ناحیه‌ای پیدا می‌کند. به همین جهت ما پیشنهاد کرده ایم که ممالک ساحلی اقیانوس هند در یک تشکیلات بگوییم اول اقتصادی که مسلماً دنبال خواهد داشت دور هم جمع بشوند و امنیت و آسایش و پیشرفت ناحیه را با همدیگر تأمین بکنند.
به همین جهت می‌بینید که نیروی دریایی ایران با چه سرعتی به سمت توسعه و دارا بودن آخرین وسایل از لحاظ ناو و از لحاظ سلاح‌های دیگر مجهز می شود. در افکار شاه این بودش که ایران بتونه این نفوذ رو خیلی دورتر از خلیج فارس برسونه. مثلا نیرو دریایی ایران برنامه داشت برای پاترول کل دریای هند و کشتی‌های ایرانی حتی تا استرالیا و تا آفریقای جنوبی و اندونزی و هندوستان و تمام این کشورها مانور می‌دادن و خب اگر ایرانی همچین توانایی داشت که بتونه ارتش خودش رو پیاده کنه در کل منطقه دریای هند یا در کل خاورمیانه یا حتی در مدیترانه یا حتی خب این یه نقش کاملا متفاوتیه برای ایران در دنیا. یه نقشیه که ایران رو میذاره در همردیف با 5-6 تا کشور قدرت اصلی دنیا مثل انگلیس و فرانسه و آمریکا، در حقیقت اون کشورهایی که عضو دائمی شورای امنیت سازمان ملل بودن. و خب این یه چیزی بود که خیلی‌ها نمیپسندیدن، حتی خیلی از اروپایی‌ها نمیپسندیدن، کشورهای عرب نمیپسندیدن، اسرائیلی‌ها نگرانی داشتن، حتی آمریکایی‌ها میشه گفت فقط در دوران نیکسون قبول داشتن یه همچین چیزی و هم مخالفت میشد و هم یه جورایی مسخره میشد. ولی دیگه وقتی که ایران در عمان پیروز شد و تونست همچین کاری رو بکنه دیگه نمیشد اینو اینقدر دست کم گرفت یا مسخره گرفت. ایران ثابت کرده بود که واقعا یه همچین توانایی نظامی داره و باید منافعش و عقایدش و امنیتش به حساب بیاد در امور بین‌الملل. As Commander-in-Chief, why is it that you need a fighter bomber force of 300 planes? Why do you need 700 helicopters, 1,700 tanks? Where exactly is the threat that demands a war machine of this size? Well, I have been asked about the same question in 2 or 3 places. My invariable answer from now on will be, it's as if you ask the same question to the British or the French. We are assuming such a position, and even eventually more even than you in Europe, because of the vacuum that there is around us. There is nothing. We wish they were, and they could share our burdens. But unfortunately, there is nothing. There are no countries with the population, the skill, the sophistication that could do the job. We are the only one, so we must take up the responsibility. اون سال 75 در حقیقت سال پیروزی ایران بود در منطقه. در نظر بگیرین که در همون سالی که ایران در عمان پیروز شد، قرارداد الجزایر رو با عراق بست و تونست نصف اروندرود یا شطر عرب رو پس بگیره و از منافع ملی ایران اونجا دفاع کنه. کلاً یه پیروزی یه سیاستی بودش که ایران قدرت خودش رو نشون داده بود و دنیای عرب و همسایه‌های ایران این قدرت رو قبول کرده بودن. نقش ایران در منطقه رو قبول کرده بودن. و خب این خیلی مهم بود که سلطان عمان که یه زمانی کاملا وابسته بود به انگلیس‌ها برای سلطنتش و برای امنیتش، حالا همون وابستگی رو داشت به شاه ایران. در حقیقت شاه آمده بود جای انگلیس‌ها رو گرفته بود در خلیج فارس. خوشبختم که گرمترین و صمیمیترین خیر مقدم را به مناسبت زیارت بامیمرنتان به کشور دوم خود عمان تقدیم دارم. همچنین تأییدی بر همکاری جدی و ثمربخشی است که میان دو کشور در سالهای اخیر به وقوع پیوسته است. این همکاری در سخت‌ترین و دشوارترین مرحله مورد آزمایش قرار گرفت.
آزمایشی که میدان جنگ بود، ولی این همکاری همچنان ایستادگی کرد و هرچه بیشتر شکوفان و پا برجا ماند و سرانجام به پیروزی رسید. برجام این همکاری با شکست قاطع نیروهای شر و اهریمنی و تجاوز جلوه‌گر شد. اعلیحضرت، عمان هرگز نقش قهرمانانه یا اعلیحضرت و نیروهای ارتش شجاع شاهنشاهی را در این پیروزی باشکوه فراموش نخواهند کرد. نقش قهرمانانه‌ای که زبان را به تمجید و تعریف وامی دارد. ناگفته نماند مسافت میان تهران و مسقط چندان دور نیست، ولی نزدیکتر از آن سواحل دو کشور است که مسافتی بیش از 25 مایل نیست که در گذرگاه تنگی هرمز به هم میرسند. همان تنگی که هر دو کشور بر سلامت و ضمانت و آزادی رفت آمد و کشتیرانی بین المللی در آن میکوشیم. اعلیحضرت، در کشورم از هنگامی که به سلطنت رسیدم همواره برای ساختن کشور و بالا بردن حیثیت و اعتبار و تضمین سلامت امنیت و استقرار آن تلاش پیگیری کردم. زیرا با دستی ساختیم و با دست دیگر جنگیدیم تا خطر ویرانگرایی را که از مرزهای جنوبی بر ما وارد شده بود خنثی سازیم. خداوند پیروزی را عطا فرمود، زیرا توانستیم با مشارکت ارزنده و مجدانه اعلیحضرت از فعالیت‌های خرابکارانه و ویرانگرانی آن گروه یاغی که بدخواه عمان بودند و می‌خواستند از راه عمان همه منطقه ما را ویران سازند جلوگیری کنیم. موفقیت و پیروزی در سطح نظامی با اینکه نباید جانب احتیاط را از دست داد، زیرا بایستی هرچه بیشتر در ادامه تجهیز و ساختن نیروهای مسلحمان کوشا باشیم تا برای رویارویی با هر گونه رویدادها و احتمالات ناگواری که در آینده به وقوع می‌پیوندد آماده باشیم، ولی به طور یقین این پیروزی نظامی امکان بیشتری از گذشته جهت بذل توجه در امر سازندگی داخلی در جنوب مملکت و همچنین در شمال آن فراهم ساخت تا بدین وسیله زندگانی بهتری برای ملت عمان تحقق پذیرد. همچنان همکاری جدی و بیشایبه در سطح نظامی میان دو کشور به این پیروزی منجر شد. امیدوارم که در زمینه‌ها و موارد مهم دیگر همکاری بیشتری برقرار شود تا بدین سان روابط دیرینه و وابستگی‌های برادرانه میان دو ملت دوست و مسلمان و همجوار برقرار و هرچه بیشتر ریشه‌های تاریخی ریشه‌دار میان ایران و عمان استوارتر شود. وتتوثق بذلك الأواصر التاريخية العريقة بين إيران وعمان. از سخنان محبت آمیز شما نسبت به کشور و ملتم و نسبت به خودم صمیمانه تشکر می کنم. من امروز برای نخستین بار به کشور شما آمدم، ولی همونطور که اظهار داشتید خودم را به هیچ وجه یک تازه وارد احساس نمی کنم، بلکه از هر حیث در خانه خیش می یابم و مسلم است که با توجه به برادری و دوستی عمیقی که میان ما وجود دارد این احساس امری کاملا طبیعی است. آنچه برای من مایه مزید و خوشبختی است این است که خود را امروز در کشوری می‌یابم که با رهبری و اراده قاطع شما در جریان تجدید حیات و سازندگی همه جانبه است و آینده امیدبخش و درخشانی در آن پیریزی می شود. موقعیت جغرافیایی ایران و عمان طوری است که ما دارای مسئولیت مشترک و حساسی
در دفاع از ثبات و امنیت خلیج فارس و تضمین آزادی کشتیرانی بین‌المللی و عبور و مرور از تنگه هرمز و دریاهای مجاور آن و جلوگیری از هر گونه اخلال یا خرابکاری در این امنیت هستیم و در این مورد نه تنها مسئولیت دفاع از منافع خاص خود، بلکه در عین حال مسئولیت دفاع از امنیت تمام منطقه و نیز صلح و ثبات جهانی را به عهده داریم. زیرا خلیج فارس در عین آنکه شاهرگ حیاتی ماست، شاهراه درجه اول اقتصاد جهانی است. با توجه به این واقعیت بود که کشور من اعلام داشت در هر موقع که کشورهای آزاد و مستقل حوزه خلیج فارس در راه حفظ و امنیت و ثبات خود از ما درخواست کمک کنند، ما به یاری آنان خواهیم شتافت و این یاری تا هر وقت که خود آنها بخواهند ادامه خواهد یافت. خوشوقتم که همکاری‌های نظامی ما که به خواست شما و برای دفاع از تمامیت و حاکمیت کشور شما به حفظ امنیت و ثبات خلیج فارس صورت گرفت، در تأمین این دو نظر مفید واقع شد و البته موقعی هم که خود شما دیگر احتیاجی به ادامه حضور نیروهای ما در خاک خویش نبینید، این نیروها فراخوانده خواهند شد. همکاری‌های روزافزون دو کشور ما در همه زمینه‌ها واقعیتی است که احتیاج به تذکر ندارد. این اشتراک مساعی اکنون گسترش منظم مناسبات اقتصادی و بازرگانی و صنعتی، همکاری‌های فرهنگی و آموزشی و فنی، همکاری در زمینه تهدید حدود اطلاعات باره و بهره برداری از منابع زیر دریایی، جلوگیری از آلودگی آبهای سرحدات دو کشور و همکاری‌های مختلف دیگر را در زمینه‌های هواپیمایی و کشتیرانی و امور تلویزیونی و خبری و غیره شامل می‌شود. در زمینه سیاسی نیز بین دو کشور ما اشتراک نظر جامع وجود دارد و به خصوص در مورد بحران خاورمیانه ما توافق نظر کامل داریم که این بحران باید بر اساس قطعنامه‌های شورای امنیت سازمان ملل متحد و سایر قطعنامه‌های آن و با حفظ حقوق و حقه ملت فلسطین حل شود. امیدواریم کوشش‌هایی که اکنون در راه صلح انجام می‌گیرد حل نهایی این کشمکش طولانی و فلج کننده را در پی داشته باشد و با پایان این بحران کشورهای اسلامی درگیر آن بتوانند منابع فراوان انسانی و طبیعی خود را وقف سازندگی و پیشرفت و رفاه ملل خویش کنند. همراه با این آرزو، تندرستی و شادکامی شخص آن اعلیحضرت و رفاه و ترقی روزافزون ملت دوست و برادر و همکیش عمان و توسعه باز هم بیشتر روابط مودت و همکاری دو کشور را از خداوند متعال مطلب دارم. جریان ظفار هیچ وقت فراموش نشده در عمان، مخصوصا برای خاطر اینکه خب سلطان قابوس تا همین چند سال پیش حاکم بود و هیچ وقت فراموش نکرد که ایران بود که نجاتش داد در اون موقعیت. و اینم باید در نظر بگیریم که در عمان چی شد بعد از این جریان ظفار. این واقعا
پیروزی سلطان در این جریان آغاز یه دوران خیلی خوبی بود برای عمان. اون صلح آرامشی که برای عمان آمد کشور رو کم کم برعکس پدرش که مخالف هر جور تمدن و ترقی در عمان بود، سلطان قابوس کم کم به مرور زمان عمان رو مدرنیزه کردش و خب همه اینا امکان پذیر بود برای خاطری که ایران از امنیت عمان دفاع کرده بود و از سلطان عمان دفاع کرده بود. و حتی خیلی از اونهایی که در جریان ظفار مخالف سلطان عمان بودن و باش جنگیده بودن صلح کردن با سلطان و حتی وارد دولت سلطان شدن، وزیر شدن، مأمور شدن. خلاصه این هیچ وقت فراموش نشد و اگر الان هم نگاه کنیم نقشی که عمان بازی میکنه در خلیج فارس خیلی متفاوته با کشورهای دیگه عرب. اون رابطه‌ای که با ایران داره یه رابطه به خصوصیه. خب شاهنشاه آریامه و اعلیحضرت سلطان قابوس از برابر صف شخصیت‌های کشوری و لشکری عمان عبور می‌فرمایند و پس از خداحافظی با اعلیحضرت سلطان قابوس، شاهنشاه آریامه تا دقایق دیگر به هواپیمای شهباز تشریف فرما می‌شوند و به این ترتیب سفر رسمی 4 روزه شاهنشاه آریامه به کشور دوست و برادر عمان به پایان می‌رسد. شنوندگان عزیز و تماشاگران ارجمند رادیو تلویزیون ملی ایران، در اینجا به گزارش رادیو تلویزیونی خودم از فرودگاه سلطنتی مسقط عمان از مراسم بدرقه رسمی از شاهنشاه آریامه به پایان میدم و با همه شما خداحافظی میکنم. اجازه بدید که بگم که هوای اینجا در حدود 25 درجه بالای صفر هست و در اینجا هنوز کولرها روشنه، آسمانی صاف داره و آفتابی نسبتاً گرم و سوزان. با همه شما خداحافظی میکنم. روزتون بخیر. Today, the Persian states warned the oil companies that they're prepared to pass laws to obtain the price hike. در 1979 قرارداد خاتمه پیدا خواهد کرد. امروز نفت به مرحله آخرش رسید. برای ایران امروز نفت مثل آهن و مثل صنایع بزرگ. هیچ فرقی دیگه نداره. این درآمدی که ما از پالایشگاه داریم. فقط تفاوتش این بودش که در سال 1951 که ایران نفتش رو ملی کرد اون قدرتش رو نداشت که به اون هدف برسه و شکست خورد، ولی در سال 1973 اون قدرت رو داشت، تونست موفق بشه. بدون هیچ مزایایی مثل دیگری باید بیان صف بکشن.